شده من؟ چرا حیوان میگریزد؟ نمیدانم، هرچی کردم نتوانستم رو برسم. از کاروان گریخت و یک راست آمد به این سو. خسته‌ام کرد. اهل کنعانی؟ آری. تو از کجا میدانی؟ از لباسهایت شبیه به کنعانیان است. با آنان زندگی کردم. آهای! تو اینجا چه میکنی؟ اگر نمیدانی اینجا منطقه ممنوع است. تقصیر از من نیست. چطورم به این سو گریخت؟ من نیز ناگزیر به دنبال او آمدم. هرچی زودتر اینجا را ترک کن. او از اهالی زادگاه من است. اگر اجازه دهید قدری با او صحبت کنم. مانعی ندارم، فقط به زودتر برم. گفتی اهل کنعانی؟ آری. تو کیستی؟ اینجا چه میکنی؟ داستانش طولانی است. آیا بزرگ مردم کنعان را میشناسی؟ آری، یعقوب نبی، یعقوب ابن اسحاق ابن ابراهیم. شنیدم او را 12 شاخه پربارور است. بود، ولی یک شاخه از او را بریدم. از حال یعقوب نبی خبر داری؟ شنیدم به غم هجران مبتلا شده. بیت الاحزانی ساخته و از همه کناره گرفته و به زاری در غم آن شاخه بریده روزگار می‌گذراند. تو چرا گریه می‌کنی؟ به کنعان نزد آن پیر دل سوخته اگر رفتیم بگو از یک جوان مهجور زندانی برای او پیام. بگو زندانی گفت هرگاه درد هجران و سوز فراق تو را به نهایت رسید، دست تضرع به درگاه حضرت دوست برداشت. در حق فرزندان دور از پدر و قریب نیست دعا کن. تو کیستی؟ از نام و نشان خود نگفتی؟ معذورم بدار، اسم گفتن ندارم. بیا این هم شطرت دیگر از تو نمیدست. عجیب است، چقدر در پی او دویدم. اصلا عجیب نیست. در این هستی هر موجودی در پی مأموریتی روان است و به سوی هدفی میرود. یعنی شطور مخصوصا مرا به اینجا کشانده؟ کاروانیان منتظر من است. خدا نگهدار. خدا نگهدار. به بزرگ کنعانیان بگو به جای آن شاخه بریده خدا را بنشان و صبر پیشه کن. دعا کن که او را زودتر بیاد. خدا نگهدار.